10 سریال از سریال هایی که از شبکه های پرطرفدار ترکیه پخش میشه به زودی تموم میشه. در حالی که بعضی از این سریال ها تصمیم نهایی برای توقف و پایان زود هنگامشون گرفته شده، بعضی های دیگه شون به دلیل پایین اومدن ریتینگ هفتگی در پایان فصل به پایان میرسن. توی این ویدیو میخواییم بریم سراغ سریال هایی که به دلیل نیاوردن رتبه و یا ریتینگ مناسب از ادامه اونها جلوگیری خواهد شد و همینطور سریال هایی که برای فصل جدید تمدید نمیشن و به زودی قسمت فاینال یا آخر خودشون رو پخش میکنن و با طرفدارانشون خداحافظی میکنن و این اطلاعات رو با شما عزیزان به اشتراک بگذاریم. پس برای دونستن این اطلاعات با ترکمک همراه باشید. اولین سریالی که میخوایم بریم سراغش سریال یالان یا دروغ هست. سریالی که از کانال دی ترکیه در حال پخش، یعنی سریال دروغ، تنها سریال تابستانی امسال بود. این سریال برخلاف سریال‌های دیگه فصل تابستون که با تمام شدن فصل به پایان میرسن، به دلیل اینکه در زمان پخش قسمت‌های اولیش ریتینگ خوبی به دست آورده بود، به پایان نرسید و همچنان در حال پخشه. روز پخش این سریال که بازیگران نقش اول اون آسلی هانگونر و فیاز دومان هستن، از روز دوشنبه به روز شنبه منتقل شد و با اینکه این سریال موفق شد تا فروش خارجی داشته باشه، با افت شدید ریتینگی که توی قسمت‌های اخیرش داره تجربه می‌کنه، تا چند قسمت دیگه به پایان می‌رسه. سریال بعدی سریال کیوتوکان یا خونه بد هست. سریال خونه بد که صاحب کادر بازیگران قوی همچون داملا سونماس، ارتون سابان و حسین آونی دانیال هست، قبل از شروعش سر و صدای زیادی به پا کرده بود و یکی از پرادعاترین سریال‌های جدید محسوب می‌شد. اما متاسفانه این سریال در کنار سریال‌های رقیبش در روز جمعه، یعنی سریال‌هایی همچون شربت زغالخته، چشم‌چران امارات و کوچه‌های پشتی، خیلی عقب موند و نتونست با سریال هایی که توی همون روز پخش می شدن رقابت کنه. این سریال به دلیل عدم موفقیت در کسب نتایج مطلوب در جدول ریتینگ ها در قسمت ششم خودش به پایان رسید. طبق نتایج ردبندی قسمت ششم، این سریال در بین تمامی بینندگان یا همون قسمت توتال امتیاز 2، در قسمت ای بی یا قشر تحصیل کرده امتیاز 1.38 و در گروه ABC1 یا همون قشری از مردم که تحصیلات پایین تری دارن امتیاز 1.86 رو به دست آورد که برای ادامه پخش کافی نبود. سریال بعدی سریال گوزل آشکلار دیاری یا همون سرزمین عشقهای زیبا هست. این سریال که با آهنگسازی و کارگردانی ماسون کیرمیزیگول بر روی آنتن رفت و در روزهای دوشنبه پخش می شد، بازیگرانی همچون بوراک برکای آکگول، اوسکوکایا و حلیل آرگون در اون نقش آفرینی می کردن. این سریال که دوشنبه ها پخش می شد، رقبایی همچون قنچه های سرخ، صلاح الدین ایوبی و توت سیاه رو در مقابل خودش داشت. اما با وجود اینکه در کنار سریال های سطح متوسطی پخش می شد، نتونست در قسمت های ابتدایی خودش به نتایج دلخواه در ردبندی ها دست پیدا کنه. و این سریال هم در دوشنبه‌ای که گذشت، یعنی همین دو روز پیش، در قسمت ششم خودش به پایان رسید. سریال بعدی سریال کور نکتا یا همون نقطه کور با بازی رابیا سایتورک و اسماعیل اگشاشماس هست که روزهای شنبه پخش می‌شد و خیلی زود به پایان رسید. این سریال که قرار بود به واسطه امضای عثمان سیناف موفقیت‌های زیادی کسب کنه، نتونست توجهات لازم رو جلب کنه و با ریتینگ بسیار پایین تنها بعد از پخش 4 قسمت به پایان خودش رسید. سریال بعدی سریال یابانی یا وحشی هست. این سریال که در پایان فصل گذشته، یعنی فصل اولش، قرار بود به پایان برسه، با فروش خارجی خودش موفق شد تا پخشش رو برای یک فصل دیگه تمدید کنه و طبق برنامه ریزی هایی که انجام شد، تیم سریال تصمیم گرفتن تا سناریوی فصل جدید سریال وحشی کاملا متفاوت از فصل قبلیش باشه. با این تغییر سناریو، تغییرات بزرگی در این سریال رخ داد.
یکی از این تغییرات هم حذف کاراکتر اصلی سریال، یعنی کاراکتر رویا با بازی سیمای بارلاس بود که به دلیل تغییر داستان و تمرکز بر روی عشق آلاز آسی به خاطر استقبال طرفداران، سکانس‌های این کاراکتر کم شد و زوج اصلی این سریال یعنی رویا و یمان به حاشیه کشیده شدند. سیمای بارلاس که برای 39 قسمت با این سریال قرارداد داشت، تونست تا به دلیل تغییر سناریو از این سریال کناره گیری کنه. با اینکه فروش خارجی این سریال در سطح خوبی قرار داره، اما نتایج رتبه بندی ها همچنان پایین تر از حد متوسطه. اگر تغییری ایجاد نشه، قراره که این فصل پایانی این سریال باشه. سریال ششم، سریال تاشکات ماکاس یا سنگ کاغذ قیچی هست. سریال سنگ کاغذ قیچی قسمت اول فصل دوم خودش رو با امتیازی بسیار پایین تر از سطح متوسط ریتینگ ها شروع کرد و حضور سریال های جدید و موفقی مثل لیلا و تأسیس عثمان که چهارشنبه ها بینندگان بالایی داره، شرایط رو برای این سریال دشوارتر هم کرد. این سریال که بازیگرانی همچون هاند آتیزی، سر آریتورک و اکین کوچ در اون نقش آفرینی میکردن، هفته گذشته در قسمت 19 هم خودش فینال شد. سریال بعدی سریال کارادوت یا توت سیاه هست. این سریال که با تیزری که منتشر کرد تونست توجهات زیادی رو به خودش جلب کنه، با پخش اولین قسمت به رتبه کمتر از متوسط دست پیدا کرد و همچنین در قسمت دومش افت بسیار بیشتری رو هم تجربه کرد. با اینکه این سریال بازیگران موفقی همچون شوکر و ازگلدیز، ایرم حلواجی‌اولو، نور سلکاسه و انگین شنکان رو در تیم بازیگرانش داشت، اما موفق به جذب مخاطب و به دست آوردن ریتینگ متوسط برای ادامه سریال نشد و در روز سه‌شنبه همین هفته در قسمت ششم خودش فینال شد. جالبه بدونید که بازیگر نقش چیمن سریال موفق شربت زغالخته، یعنی سلین تورکمن، به بهانه ادامه تحصیل از سریال جدا شده بود که البته در واقعیت به دلیل بازی در همین سریال بود و با فینال شدن این سریال بعید نیست که دوباره ما این بازیگر رو در سریال شربت زغالخته مجدداً ببینیم. سریال کلی سپتی یا همون سبد رخت چرک که در روزهای یک شنبه فصل دومش از کانال ناو تیوی ترکیه در حال پخشه، با داستان جالب و بازیگران موفقی همچون آی چابینگول، جان سوتوسون، جران مورای و حلیل ابراهیم جیهان تونسته گروه خاصی از بینندگان رو به خودش جذب کنه و با این مخاطبان وفادار به رتبه بندی متوسطی دست پیدا کرده. با این حال رتبه بندی این سریال هنوز به سطح مطلوب نرسیده. سریال سبد رخت چرک در گروه توتال رتبه متوسطی داره، اما در دسته های AB و ABC1 رتبه های پایینی کسب میکنه و این سریال نمیتونه با رقبای مانند دها و تشکیلات رقابت کنه. در حالی که در پایان فصل گذشته تصمیم به پایان سریال گرفته شده بود، به دلیل افزایش بینندگان یک فرصت دیگه به این سریال داده شد، اما با پخش فصل جدید سریال نتیجه دلخواه حاصل نشد و قراره که این سریال در قسمت 20 فصل دوم فینال بشه. سریال بعدی سریال کرولوش عثمان هست. سریال قیام عثمان که 6 فصل 4 شنبه ها از شبکه آتوه ترکیه پخش میشه، همواره موفق به کسب رتبه های بالایی شده و همچنان محبوبیت زیادی داره. اما نکته قابل توجه برای طرفداران این سریال این هست که نقش اصلی این سریال یعنی بوراکوس شوید در ابتدا قراردادی برای 5 فصل داشته و با توجه به محبوبیت این بازیگر و تأثیر اون در موفقیت این سریال، این قرارداد رو برای فصل ششم تمدید کرده. اما در نهایت دوره مربوط به شخصیت عثمان به احتمال زیاد در این فصل به پایان خواهد رسید و این ماجرا قراره با دوره اورهان بیگ ادامه پیدا کنه و در پایان این فصل شاهد خداحافظی بوراکوس شوید از این مجموعه خواهیم بود. و سریال آخر سریال یالی چاپکینی یا چشمچران امارت هست. سریال چشمچران امارت که در این فصل با فصل سوم خودش بر روی آنتن رفت، تا به حال در رتبه بندی ها رکورد های بسیار جالبی بر جای گذاشته
و محبوبیت زیادی در شبکه‌های اجتماعی داره. این سریال یکی از پرفروش‌ترین سریال‌های ترکی در خارج از کشور هم بوده. اما در اواخر فصل گذشته با افت شدید ریتینگ مواجه شد. با وجود شروع فصل سوم، این سریال در حال حاضر رتبه‌های کمتر از متوسط داره و در مقایسه با سریال شربت زغالخته از لحاظ بیننده بسیار عقبه. حتی با وجود اینکه این سریال در گروه توتال رتبه‌های متوسطی داره، در گروه ABC و ABC1 رتبه‌های بسیار پایینی به دست میاره و این موضوع احتمال پایان این سریال رو افزایش میده. این اواخر اوسنور سرچلر هم که نقش آسومان رو بازی میکرد اعلام کرده که سریال چشمچران امارت در این فصل به پایان میرسه و فصل چهارمی در کار نخواهد بود. هرچند هنوز این امکان وجود داره که این سریال بتونه دوباره به دوران اوج خودش برگرده و تغییرات بزرگی صورت بگیره. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایکش کنید و توی قسمت کامنت ها برمون بنویسید که شما طرفدار کدوم یکی از این سریال ها هستید. اگر به سریال های ترکیه و بازیگران ترک هم علاقه مندید، همین الان عضو کانال بشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.